مشکل عدم تخصص قوای دریایی اشغالگران عراق در استفاده از تجهیزات و ناوگان دریایی خود در منطقه شمال خلیج فارس و در کنار آن پوشالی بودن تبلیغات اغواگرانه این نیروها از نظامیانشان منجر به افتضاحات عدیده‌ای شده است که در یکی از این موارد گروه تحقیق ما موفق شد ضمن کسب اجازه از مسئولان مربوطه تصاویری که هم انتشار خبر و هم پخش این تصاویر برای اولین بار و در خلال این فیلم صورت میگیرد به نمایش درآورد. امریکایی‌ها دقیقاً 1 سال و 1 ماه پیش با همین مشکل مواجه شدن، با همین مشکل مواجه شدن که میخواستن وارد اروند بشن. نه وارد اروند، وقتی میگم اروند یعنی دهانه اروند، یعنی حدود 30 کیلومتر از اولین جایی که شما خشکی رو میبینی به داخل خلیج فارس، اونجا دهانه اروند میشه. باز وارد آبهای ما شدن و بلافاصله نیروهای ما اون موقع گرفتن امریکایی‌ها رو. فرمانده پایگاه اروند ما مطلع میشه که آمریکایی قصد ورود به آبهای ما داشتن، تا یه حدودی هم وارد شده بودن. بلافاصله ایشون گشت توی منطقه داره که گشت میزده، ایشون یه مقداری سریع عمل میکنه، حتی سلاح چندانی هم همراهش نبوده. طوری که برام تعریف میکرد میگفت که ما رسیدیم روبروی اینا توقف کردن، دیدیم یکشون دست به اسلحه برد. تا دست به اسلحه برد، این آقای استفان یاد ما فرمانده پایگاه اروند آدم خیلی تنومند هیکلیه. میگه یه مرتبه یه داد حسابی روی زدم، بلافاصله آمریکایی اسلحه رو پر کرد تو کف شناور. یک فرمند از قایقای ما میرن و با لباس سپاه، یک نفر از بچه‌ها با اسلحه میره توی قایق، الله اکبر. اینا وقتی که الله اکبر را میشه این صدا رو میشه و قبلش این ایرانی گفته بود اینا پاسدارن و در مقابل پاسدارا مقاومت نکنید. بلافاصله پیام داخل شناورشون چشماشون بستیم و حرکتیم به سمت اروند رود. گفت موقعی که رسیدیم پای اسکله دیدم که یکی از آمریکایی‌ها تو خودش ادرار کرده. تفنگدار دریایی امریکا یعنی آدم مقهوری که وقتی در برابر یک نیروی با ایمان قرار میگیره و وقتی که میفهمه که اصلا تو کجا هست به حدی میترسه که خودش خراب. از ترس خودشون دستاشون رو بردن بالا و در همون حال یکی از اینا در واقع خیس کرد و این نشون میده که چقدر دشمنان ما ترسو هستن. خب شما میدونید که سالهای طولانی است جنگ روانی امریکایی‌ها، خب خیلی زیاد جنگ روانی شده. من بارها گفتم که امریکایی‌ها ابرقدرت نظامی نیستن. اگه بخوایم اونها رو ابرقدرتی رو برای امریکایی‌ها بگیم، یک ابرقدرت جنگی روانی هستن. المؤمن کل شیء الکافر لا شیء اصلا. امریکایی‌ها جمعاً
13 نفر بودن که از این 13 نفر 6 نفرشون امریکایی بودن، بقیه‌شون از نیروهایی بودن که تحت استخدام امریکایی بودن. اینا چیزی حدود 24 سال بیشتر طول نکشید، یعنی خیلی زمان کوتاهی بود. اینا متاسفانه به هر حال تصمیم گرفته شد و آزاد شدن. حدود 1 سال بعد و پس از استقرار کامل نظامیان آمریکایی و انگلیسی و دیگر متحدانشان در کشور عراق و اطمینان آنان از اینکه کنترل منطقه خاورمیانه و به خصوص خلیج فارس را به دست گرفته‌اند، مسئله عبور از اروند آن هم به شکلی کاملا مشکوک توسط گروهی دیگر تست خورد. از لحاظ روحی و روانی هم برای اینا تبلیغ میشه که شما قوی ترین نیروهایی هستید که در دنیا وجود دارید. یعنی این داخل نظر خودم اومد که اینا چی هستن؟ اگه نیرو نظامیه که با این تجهیزاتی که اومده به اصطلاح خودشون بزرگترین نیروهای جهان الان خودشون حساب میکنن و آسیناشون هم زده بودن تا نزدیک بازوشون هم بالا و ادعاشون میشه که تکاورای تمام تحریفن و دوره‌های مخصوصی هم دیدن، فقط در برابر لباس ما اینا به زانو در اومده بودن و اینا میخوام به ملت، به مردم تمام دنیا بفهمونیم که آقا اینا این فیلمایی که نشون میدن الکیه، یه نفر بیاد بیفته به بخت همه خبرها نیست. آقا انگلیسیایی که مغرور بودن تو دنیا و تا الان کسی نتونسته بود اینا رو سرشون خم کنه یا چشمند به اینا بزنه، خداوند کمک کرد با شجاعتی که به بچه‌ها داده ما تونیم چشمای اینا رو ببندیم و اینا رو وادار کنیم که از جمهوری اسلامی معذرت خواهی کنن. من دست خدا رو از اول قضیه تا آخرش دیدم. ما دنیا طلب نیستیم، جهانخوار هم نیستیم، اما نمیذاریم کسی به ما تجاوز بکنه، نمیذاریم کسی به ما تعدی بکنه. همینطوری که آقا فرمودن اینا حد وقفی ندارن، یعنی اگر یک قدم ما رفتیم عقب 10 قدم میان جلو و بازم اشباه نمیشن، همینطور تا بیان تا همه جای بخوان بگیرن. نه، ما اجازه بهشون نمیدیم و ملت قهرمان ایران که از جونشون مایه گذاشتن بدونن که ما اینجا حتما بیدار و هوشیاریم و هیچ اجازه‌ای به دشمن نمیدیم که حتی یک وجه وارد آبای ما بشه. Thomas Harkins, Robert Webster, Chris Knight, Richard Wilson, Warner, Paul Story, David Reed, Scott Fallon. بگو که چرا بهتون نگفتن که شما نباید بیان تو آبای جمهوری اسلامی؟ He said why they didn't tell you don't, how can I say that, not to go to Iranian waters. We have a shot. میگم ما یه نقشه دریایی داشتیم. We were following the line. میگم ما تو خط حرکت میکردیم. روایت سو. We were following the chart. میگه طبق نقشه داشتیم حرکت میکردیم. We thought we were in the. ما فکر میکردیم که تو عراق هستیم، تو طرف عراق هستیم. روایت سو. Into the Shah Arab.
دیگه به سمت شاتل عرب خیال می‌کردیم تا